باورم نمیشه که انقدر خستم حالم بده هر چیه. رکورد ویدیو الان تمام شد، فهمیدم که رکورد رو نزده بودم. ای بابا، یه دور رفتم به تصمیم های اشتباه زندگی فکر کردم اومدم. اوکی بریم رکورد کنیم. چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. اومدیم با تجربه من از تاکسی درایور. من همون اولش که تاکسی درایور رو دیدم اینطوری بودم که اوکی این فرست ایمپرشنشو رکورد نخواهم، یعنی از همون اول اینو میدونستم. بعد دیگه اون نظرم عوض شد، اینطوری بودم که ندرست میکنم، تامنیلش هم زدم، ولی بیخیال شدم. اینطوری بودم که با یک سری دیدها که بهش نگاه میکنم انگار یه جوری به نظر میاد که برای خودم یادآور کردم این موضوع رو که آقا همیشه شما قراره تجربه اولت رو راجع بهش صحبت کنی و شکل تجربه تو اینطوری بود. حالا اصلا کل اون تجربه اصلا یهو صحبت راجع به اثر نشه، هزار تا اتفاق اون وسط میفته و اثر تموم میشه. بار اولی که تو اون چیز رو تجربه کردی، اون چیزی که ثبت شده اینه و در نتیجه شما اون ویدیو رو الان خواهید دید. ببینید مثل این میمون باز دارم یه داستان دیگه راجع به کاپیتالیسم میخونم. مهم نیست چقدر خوبه، مهم نیست چقدر بده، مهم نیست اولیه یا آخریه، جدیده یا اکسپریمنتال، کلاسیک، پایونیر، هر چیه. من دیگه از داستان مربوط به کاپیتالیسم خسته شده بودم. فیلم بده؟ قطعا نه. من یه تایمی که درگیر دوره‌های مختلف بودم، مثلا دوره‌های مختلفی بود که برمی داشتم گرافیک دیزاین باشه، بازی سازی باشه، سینما باشه، این باشه، اون باشه. اصلا یکی از چیزایی که ما استادی می‌کردیم همین تاکسی درایور بود و یه کلیتی رو راجع بهش میدونستم. مثلا یک سری شات آقا اینجا اینطوریه، این تاریخچشه، اسکورسیزی چه بود و چه کرد، اینجا چرا این شات این شکلی کارگردانی شده، چطور با تغییر مثلا سچوریشن رنگ فیلم مثلا تونسته چه حرکتی بزنه و فیلمو منتشر کنه. ولی دونستن این چیزا خب هنوز خیلی فرق میکرد با اون تجربه و من یک تایمی اینو تجربه کردم که یک روند عجیبی رو ساخت برام که تا حالا باش برخورد نکرده بودم، که اصلا نشده بود تا حالا من برم اون اثر کلیدی اصلیه که هنوزم من 90% مثلا خفن تره، یعنی 90% چیزایی که ازش الهام گرفتن و من اونا رو اول دیدم بهتره تجربه کنم و خسته باشم و اونقدر و اونطور که باید لذت نبرم. نه که خفن تر نیست، نه که بهتر از تمام چیزا یا اکثر چیزهایی که ازش الهام گرفتن نیست، ولی خب این خسته بودن رو داشت. همون مثالی که اول ویدیو زدم در رابطه با کاپیتالیسم. این تجربه من از قضیه باعث شد که ببینم آقا من ویدیو رو کنسل کنم نکنم، چجوری راجع بهش صحبت کنم. هرچند دلایل دیگه‌ای هم بود، مثلا فایت کلاب. یک سری جا هر خطا و هر جای خالی که من بذارم یهو ممکن بود برداشت اشتباهی به جا بذاره که نمیخوام موجبش بشم. هرچند هیچ وقت جلوی این قضیه هم نمیشه گرفت، یعنی تو هر کاری کنی، بالا بری پایین بیاد، هر کاری کنی باز فقط یک برداشتی که از اول داشته رو همون بمونه یا یک جوری اون پرونده رو تویست کنه که باز به همون نتیجه دلخواهش برسه، حتی به شکل بهتری، چون این بهونه رو بهش دادی و بعد خیلی محکم‌تر مثلا سرحدش شد. حالا اوکیه، مهم نیست. منم نمیخوام صحبت سمت این ببرم که حتما بعد این برداشت بشه کرد، حتما اینطوریه. اصلا یه سری جای این قضیه آنتی آرته. ولی خب سر این ویدیو درست کردن من اینطوری من باید کارام بکنم. حالا با یه اپروچ دیگه هم که شده بد نیست اصلا سراغ این ویدیو رکورد کردن بیام، دوباره سراغ اثر بیام و دوباره تجربهش کنم و فعلا همچین کاری نکردم. من اینطوری نیستم که مثلا تاکسی درایور از اون اثرایی که همیشه مثال میزنم که آقا تو مثلا از 10 تا کتاب الهام گرفتی، این کار تکنیکال کردی، این کارو کردی، اون کارو کردی، خب به جهنم که این کارو کردی، خوب در نیاوردی، بدی. چون مثلا همچین تمایل تو خودت داری دلیلی بر این نمیشه که من به تو برتری بدم. نه، تاکسی درایور واقعا کارشو درست انجام میده. اصلا بحثی نیستش که چه چیزایی اصلا تو خودش جا میده، اونها چقدر مثلا میشه درگیرشون شد. اصلا بحث اون برداشتی نیستش که حالا بیای به طرف بگی آقا این نباید آیدل تو باشه. بالاخره اون برداشت‌های متفاوت، کج فهمی، هر چی باشه همه ما خواهیم داشت، ولی در نهایت تجربه فیلمی این شکلی بود، یعنی خسته کننده بود، ناراحت کننده اینطوری بود. یعنی چی؟ بازم میگم از فیلم نبود، به خاطر اینکه من از اون پترن، از اون فرمول، از هر چیزی که میخواد بگه خسته شده بودم و به اندازه کافی مثلا شاید توهم این رو دارم که درکش کردم، ولی حس می‌کردم که آقا مثلا فعلا بس، فعلا کافیه، فعلا فهمیدم و نمیخوام حالا یه داستان دیگه هم دوباره همین شکلی چیز کنم. صرفا یه ذره مثلا ست پیسا فرق کنه، اکشن فرق کنه، یه ذره اون رنگ قضیه فرق کنه، کاملا گیواب کرده بودم و حتی از این اذیت میشدم که من میدونم که آقا من کار اسکورسیزی رو دیدم، دوست دارم، آقا دارم میگم استادی کردم کار طرفو، خب که اصلا خب هیچ اهمیتی نداره، هیچ پوینتی رو ثابت نمیکنه، خب که چیه صحبت. ولی این تاکسی درایور اینطوری شد، اصلا نچسب و مثلا اعصابم خورد میشد. اینطوری بودم که انگار مثلا شما میدونی یه اثری قرار خوشت بیاد، میدونی که از 70% اون چیزای اون شکلی که دیدی خوشت اومده و دوست داشتی، حالا داری بهترینش رو میبینی و فور سام ریزن خوشت نمیاد. یه چیز سلیقه‌ای هم نبود دیگه، صرفا به اون تایمی بود که تجربه کرده بودم. چون من نمیگم که مثلا بعضی دیدی احتمالاً اینطوریان، مثلا میاد میگه که آقا این اثر
همه میگن 10 از 10، من خوشم نیومد. خب چقدر ناراحتم از این موضوع. برای خود منم پیش اومده که پیش خودم بگم فکر کنم اوکی این اثر احتمالاً برای من 10 از 10 باشه و قرار خیلی باهاش عشق کنم، بعد میرم هی بورینگ تر میشه، هی خسته کننده تر میشه. اصلا سلیقه من نیست، من ازش لذت نمیبرم. این یه چیز اون شکلی نبود، ولی توی اون مسیر تقریبا قرار گرفته بود. تو کام خیلی بد توضیح دادم این تیکه رو، ولی آره فیلم واقعا چیز کلاسیکه که پیشنهاد میکنم، ولی هنوزم یه حالتی دارم که من روی این تجربه که داشتم خودم باید وقت بذارم ببینم چرا اینطوری شد. فقط اون باز زمانی است یا مثلا یک سری اثر رو پشت سر هم دارم تجربه میکنم اینطوری شد، یا مثل اون مخاطبایی که سر فیلم پرفکت دیز یادمه مثلا اونها اینطوری بودن که آقا منم دقیقاً یک موضوع رو کامل درک کردم، متوجه شدم آقا ما میگیم فلان چیز بد، خب آ ویلن بد، طرف زیبا بود، زشت بود، هر کاری کرد بد مساویه با بد دیگه، هیچ جوره تو اینو دیگه من نمیتونی توجیه کنی. در نتیجه انقدر من با این قضیه آشنام، انقدر با این قضیه اوکی ام و میفهمم مثلا تکرارش واسم یه جوریه، مثلا میمونه که برید مثلا آشغال بندازید بعد یه نفر دوباره بهتون بگه آشغالا رو بنداز و تو اینجوری که مای گاد الان هم میری آشغالا رو میندازی حسش متفاوته، هم اگه نخوای بندازی حسش متفاوته. نمیدونم، حالا شاید خیلی مثال بدی دارم میزنم برای این قضیه، ولی برای پرفکت دیز هم یادم مثلا این سری مخاطباش این شکلی شده بودن، اینطوری بود که آقا منی که مثلا میدونم این فیلم انگار چیز جدیدی نداره اینطوری اونطوری، ولی خب فیلم فوق العاده است در هر صورت عالی. من جفتشو پیشنهاد میکنم شما برید هم تاکسی درایور رو ببینید هم پرفکت دیز رو ببینید. حالا من با پرفکت دیز تجربه متفاوت بود، یعنی اسم اون رو میبرم به خاطر اینکه اونم تقریبا یه همچین حالتی باهاش دارم. مثلا من اثرهای مشابه اون شکلی تجربه کردم و اون ذهنیت، اون شکل از لایف استایل، اون زندگی، اون معنی، اون ورلد ویو چیز جدیدی نیست، ولی اونجا لذت بخشه و اونجا نه چیز تکراریه نه خسته کننده است و هر بار لذت بخشه. این جادوی چی میتونه باشه، از چی میاد این قضیه؟ البته خب یک سری دلایل مشخصی دارم، ولی مثلا ترجیح میدم یا سر پرفکت دی صحبت کنم که ویدیوش هر موقع اومد دنبال کنید، یا مثلا یه ویدیو مجزا درست کنم که مستقیما مربوط به این قضیه باشه. همین چیز عجیب و غریبی نمیمونه. فیلم تاکسی درایور فیلم آندرریتدی نیست، به اندازه کافی همه راجبش صحبت کردن و طبق معمول برای اینکه یه مقدار بپیچونم، یه مقدار یه باری رو دوش خودم بردارم، میتونم بگم که با 60-70% نظرهایی که بقیه میدن و از فیلم تاکسی درایور تعریف میکنن و تمجید میکنن موافقم و اوکی کاملا. حالا اون 30-40% برای چیه حس میکنم کاملا مشخص. قطعا که تجربه شما با تاکسی درایور مثل من نبوده احتمالاً، ولی اگه یه تجربه مشابهی مثل من داشتید با یک اثر دیگه‌ای، خوشحال میشم کامنت کنید و بهم بگید. و اگر راجع به هر اثری به خصوص این دیتیل می‌خواستید صحبت کنید حتما اسپویلر بزنید و اگر اثر دیگه‌ای بجز تاکسی درایور رو می‌خواستید اسم ببرید اسم اثرم بگید، چون من خودم یهو ممکنه اسپویل شم. یعنی شما راجع به یه اثری صحبت کنید که من اسپویل شم، یا یه مقدار خلاقیت بیشتری پشت متنتون بذارید و چیز نکنید دیگه، کلا اسپویل نکنید، اصلا اسم اثر نگفتید هم نگفت. اوکی مهم اون تجربه هست و برای من اینطوری شد، گفتم حالا اوکی اونقدر مشکلی نداره، بین 1000 تا ویدیو یه ویدیو هم اینطوری باشه اونقدر چیز نیست. سعی میکنم که با دوباره تجربه کردن فیلم تاکسی درایور براش بازم ویدیو بدم، حالا هر چی میخواد باشه، به خاطر اینکه اثری هستش که بخوام بارها سراغش برگردم و به کمکش راجع به خیلی چیزها صحبت کنم یا با کمک اون خیلی چیزا رو زیر سوال ببرم و امیدوارم واقعا تجربهاتون این شکلی نشه. هر چیزی که تجربه می‌کنید لذت ببرید که خب نشدنی یه سری جاها بالاخره یه سری موقعیتایی که پیش میاد و باید پیشگیری کنیم که این موقعیت‌ها رخ نده دیگه، لذت ببریم و این حرفا و یک تجربه بهتری رو داشته باشیم با قضیه. حالا نهایت تو اون حالت اگه خوشمون نیومد بگیم خوشمون نیومد، همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.